میریم به طرف یک ادیتر که بتونیم دو کدای خود نوشته و ادیت بکنیم. کمپایل و اکزیکیوت نمیشن. نخست اینجا میریم بالای نیو. زبانهای زیاد در اینجا هست که میتونیم کدایش را با ادیتر بنویسیم. ولی کار ما با جاوا هست. بالا از ما کلیک میکنیم دیفالت بعضی از معلومات ها در اینجا میریم. خب ضرور نیست که اینا رو ما داشته باشیم. خود ما همه چی داریم بنویسیم. خب دیده میشه کد یا خورد است؟ خب بسیار دقیق باشیم. همیشه وقتی که ما کدش رو میکنیم در زبان برنامه‌نویسی جاوا از کلاس شده میگیم، چون کلاس است بلوپرینت است، یک مدل است که داخل کلاس ما میتونیم وریبل، متد و آبجکت تعریف کنیم. هیچ پروگرام جاوا بدون کلاس قابل اجرا نیست، نه کمپایل میشه نه اجرا میشه. پس ما همیشه پروگرام جاوا را در قالب یک مدل یا در قالب یک بلوپرینت تعریف میکنیم. و خود کلاس یک تاپیک حقیقی نیست، یک چیز تئوری مانند هست، مثل نقشه یک خانه که ما فکر میکنیم دوبارش خانه بسازیم. نقشهش یک خانه نیست تا که ما خود خانه را جور میکنیم. در اینجا یک مدل، شکل یک مدل داریم. بعد ما کلاس نیم داریم. کلاس نیم میشه که ما همیشه با کپیتال لتر یا حرف بزرگ آغاز بکنیم. مثلا من دیتا تایپ باز حرف دوم میشه. قاعده بریست که حرف اول کلمه دوم هم با بزرگ، حرف بزرگ یا کپیتال لتر شروع میکنیم. اگر متشکل از سه کلمه باشه، کلمه سوم هم حرف اولش کپیتال میگیریم. یک قاعده کلی هست. و بعد شما زمانی کلاس میخواین تعریف کنین از کیوردها هیچ وقت استفاده کرده نمیتونیم. کیوردها کلماتی هست که در لایبرری جاوا قبل تعریف شدن. ما پس بفرماییم در تعریف کلاس از کلمات کلیدی استفاده نمیتونیم. کلمات کلیدی مثل پابلیک یک اکسس اسپسیفایر است. ما رو نمیتونیم که نام کلاس به نام پابلیک بگذاریم. یا مثلا دیگه چیزی داریم به نام استاتیک، ما نمیتونیم که نام کلاس خود استاتیک بگذاریم. درست؟ اینا کیوردهای جاوا هست و از اونها استفاده نمیکنیم. وقتی کلاس تعریف کنیم خودش در اینجا یک بلاک باز میشه، اینا به نام برس و اینا به نام برس و هر دوش که باز بستش را به نام فلاور براسس میگن یا براسس میگن. درست؟ و بعد اینا رو به نام بلاک هم میگن. پس هر قدر کودی که ما کار میکنیم همهش باید داخل بلاک کلاس، یعنی از اینجا شروع میشه و به اینجا ختم میشه، داخل از همین به انجام شد. بعد از کلاس میایم دومین چیزی که ما تعریف میکنیم من متد تعریف میکنیم با پابلیک اکسس اسپسیفایر هستن. اکسس اسپسیفایر به معنی است که متد از هر کلاس دیگه قابل اکسس کردن یا قابل به دست آوردن هستن. و دومین کلمه‌ای که در اینجا تعریف میکنیم استاتیک است. استاتیک اکسس مودیفایر هستن، یعنی مودیفایر میکنیم برای ما. و سومین چیزی که ما در اینجا تعریف میکنیم وید هست. وید ریترن تایپ متد هست. یک متد همیشه دارای سه بخش است، یکی ریترن تایپ دارن، یکی نام دارن، یکی هم پارامتر دارن. وقتی ما من نوشته میکنیم من نام متد ما هستن و وید ریترن تایپش هستن. وقتی که ریترن تایپ متد وید باشه، ریترن تایپش صفر است یا زیرو هست. بعد داخل قوس پارامترهاش یا آرگومنتاش تعریف میشن. در اینجا اگر ما هیچ چیز را تعریف نکنیم به شکل هم میشه یک متد تعریف شد و به نام زیرو پارامترایزد متد میگن. اما یک متد بدون ریترن تایپ و بدون نام تعریف شده نمیتونه و بدون پارامتر شده میتونه. چون ما دیفالت در اینجا پارامتر داریم، یک پارامتر داریم به نام args یعنی آرگومنت. و پارامتر همیشه دو بخش دارن، یک بخشش استرینگ است، دو بخش تایپ است، دیتا تایپ، و بخش دیگرش نام پارامتر هستند. اگر ما در اینجا نوشته کنیم int این هم درست است، یک پارامتر هست، پارامتر شده میتونم چون تایپش int است و نامش ab هست. اگر ما رو تغییر بدیم در اینجا نوشته کنیم 4 abc یعنی پارامتر شده میتونن، تایپش 4 هست یا کاراکتر و نامش abc هستن. اما در اینجا ما دیفالت تایپ داریم برای من متد، چون من متد که است متد پردیفاین است، ما تعریف نمیکنیم و این جایی هست که پروسه اکزیکیوشن پروگرام توسط جی وی ام از اینجا شروع میشن. هر زمانی که کد ما کمپایل میکنیم با بایت کد تبدیل میشه با اکستنشن دات کلاس، پروسه اکزیکیوشن از من متد شروع میشه. یک پروگرام بدون من متد کمپایل میشه اما بدون من متد هیچگاه اکزیکیوت نمیشه. پس این حتمی است که باید اکزیکیوت چه من متد داشته باشیم و تایپش استرینگ هست و نامش args یا argument. در اینجا
اری سیمبل ما داریم. اری سیمبل میتونه قبل از ارکس باشه و میتونه بعد از ارکس باشه. یعنی این سیمبل برکت باز برکت بسته پر معنا داره که ما ولی ها را به شکل اری یا به شکل صف چندین ولی را میتونیم همزمان ذخیره بکنیم. پس جای از این مهم نیست که قبل از ارکس باشه یا بعد از ارکس باشه. در اخیر هر متد دارای بادی و دارای هیدر هستند. قسمت بالا که من نوشته کردم قسمت هیدر متد ما هستند از شروع تا ختمش. و به هیدر متد همیشه سه بخش متد تعریف میشه: ریترن تایپش، نامش و پارامترش. در بخش بادی هر جایی که برس باز میشه و برس بسته بشه به نام بادی متد میگن. در بادی متد ما وریبل تعریف میکنیم، ما متدهای دیگه تعریف میکنیم و همچون استیتمنت ها تعریف میکنیم، ابجکت ها تعریف میکنیم، چیزهای مختلف. خب هدف ما سر دیتا تایپ است، میخوایم دیتا تایپ در اینجا کار کنیم. هر پروگرام جاوا را شما نوشته میکنین اینمی قدرش حتمی هستن بفرمایید. یعنی کلاس تعریف شوه، کلاس نام داشته باشه و من متد داشته باشه. حالا میریم به طرف دیتا تایپ. یک دیتا تایپ داریم به نام پریمیتیو دیتا تایپ یا دیتا تایپ هایی که اصلا از جاوا هستن، از زبانهای دیگه گرفته نشدن. پریمیتیو دیتا تایپ 4 بخش تقسیم کردیم. یک بخشش به نام انت، ببینید بخش دومش به نام چار، بخش سومش به نام فلوتینگ پوینت و بخش چهارمش به نام بولیان. درست؟ این 4 تا هستن. پس ما میگیم n کس به 4 بخش جداگانه تقسیم میشن. بخش اول n به نام بایت هست. اگر وقتی بایت رو نوشته میگیم رنگش به رنگ آبی تبدیل بشه، به این معنی است که ای از قبل شناخته شده هستن. بایت نوشته میگیم و در اینجا a و این مساوی میشه به مثلا یک ولیو رو داخل از این میخوایم ذخیره کنیم. خب این بسیار آسان است که ما نوشته میگیم بایت a مساوی میشه به 100. چیز بسیار ساده هست. یعنی بایت دیتا تایپ است، a وریبل است. یک فضای حافظه رم در اینجا به نام a ایجاد میشه و مساوی که است اساینمنت است. یعنی اساینمنت وظیفه‌اش است که از سمت راست به سمت چپ یک ولیو رو کپی میکنه و صد که است یک انیشال ولیو یا پری دیفاین ولیو هستن و آخرش هم سیمیکولن به خاطر اون میبندیم که به شکل یک استیتمنت تعریف میشه. اما بایت ما باید رو بفهمیم که بایت چقدر ظرفیت داره. زیستی بسیار برای ما مهم است. قبلا بحث کردیم که بایت ظرفیتش 1 بایت هستن. 1 بایت چقدر ولیو میشن؟ از 0 تا 256. یا اینطور میگیم که 2 به توان 8 بس 256 هست. پیشتر اینکه محاسبه کردیم. پس 256 که ما دو تقسیم کنیم، هم اینجا ما میتونیم ولیوی به شکل منفی ذخیره کنیم، هم به شکل مثبت ذخیره کنیم. از منفی 128 تا مثبت 127. اگر ما در اینجا نوشته می‌کنیم که 128 این ولیو رو قبول نمی‌کنه، دلیلش چیست که ظرفیت از مثبت 127 بیشتر نیستن. تا 127 که میتونیم ذخیره کنیم اما بیشتر از 127 ذخیره شده نمی‌کنیم. خب اینو رو آهسته چک می‌کنیم. در اینجا نوشته می‌کنیم که به خاطر که اوتپوت شود سیستم یک کلاس است data.println و در اینجا نوشته می‌کنیم که یک مسیج هم میتونیم نوشته کنیم که the a value is double quotation یا مساوی و در اینجا یک کانکتنیشن نوشته می‌کنیم و بعد میگیم a، یعنی یک استرینگ نوشته کنیم، استرینگ املای وریبل توسط کانکتنیشن یا علامت مثبت که ارتباط میده دو طرف در از ما در اینجا ایجاد کردیم. خب اما در خود ساده یک بار میایم به داخل خود مای کامپیوتر میشیم و دسپیسی یک لوکیشن انتخاب میکنیم. در اینجا یک درایو خالی رو جستجو میکنیم، درایو اف هستن و فکر میکنیم که به نام رجستان اینجا ما یک فولدر داریم سیست و این معلوماتی که از قبل اینجا بوده ما رو همیشه دیلیت میکنیم. فعلا فولدر رجستان خالی هستن. باز یک بار دیگه میبینیم چیزی وجود نداره صحیح و بعد میایم در اینجا و میگیم سیف و چیزی که بسیار مهم است نام فایل با نام کلاس باید یکسان باشه. ولی بعض قوانین دیگه هم هست که در چه زمان ما میتونیم نام فایل خود با نام کلاس متفاوت ذخیره بکنیم. او از خود یک شرایطی خاصی داره. فعلا نام کلاس و نام فایل یکسان ذخیره میکنیم. در اینجا میگیم سیف یا ذخیره. وقتی که میخوایم ذخیره کنیم قبلا او را نشانی کردیم داخل دسک پی سی هست و فولدری هست به نام درایو هست به نام اف و داخلش فولدر هست به نام رجستان و در اینجا میایم نام فایلی که در اینجا داشتیم به نام دیتا تایپ دیمو را اینجا اضافه میکنیم و اکستنشنش دات جاوا نوشته میکنیم. با شما قبلا بحث کردم که سورس کد همیشه با اکستنشن دات جاوا ذخیره میشه و زمانی که کمپایل میشه اکستنشنش از دات جاوا به دات کلاس تبدیل میشه.
و زمانی که به داد کلاس تبدیل میشه باز جیوی میره نکنه شناسایی کنیم و پروسه اکزیکیوشن برای از این انجام میشن. خب دیتا تایپ دیمو دات جاوا ایره در داخل درایو سی و داخل فولدر به نام قرضستان ذخیره کردیم. حالا می‌بینید یک بار اکزیکیوت شد می‌بینیم که آیا اجرا میشه یا خیر. اکزیکیوت شد داخل CMD ما اجرا میکنیم. اولین چیزی که در اینجا چک میکنیم باید جاوا سی را چک کنیم. خب قبل از اینکه ما پروگرام خود که نوشته کردیم را کامپایل بکنیم یک بار جاوا سی را چک میکنیم که آیا در اینجا ستینگ شدن یا پکیج ست شده یا خیر. اگر چنین مسیج ما می‌بینیم به این معنی است که پکیج جاوا سی ست شده و این مسیجایی که می‌بینیم همشون از طرف جاوا سی هستند. درست؟ و بعد میایم به ادامه کار خود. ما فعلا در داخل درایو سی هستیم. موقعیت ما پرام یکی میپره بلند پرام میگن کامند پرام. ولی ما میخوایم که داخل درایو بعدیش درایو که ما فایل خود در اینجا ذخیره کردیم و درایو اف است. به خاطر تغییر از یک درایو به درایو دیگر نام درایو و پیش رویش یک کالم نوشته می‌کنید دو نقطه. وقتی اینتر می‌زنیم می‌بینیم که از درایو سی ما خارج شدیم به درایو اف وارد شدیم. ولی فایل ما داخل درایو اف نیست مستقیم. داخل یک فولدر است به نام قرضستان و میشه که نام فولدر مکمل به شکلی که در اینجا نوشته است اگر کپیتال لتر است اگر اسمال لتر است دقیقاً با همون نام بنویسیم و قبل از نام فولدر CD نوشته می‌کنیم. CD یعنی چین دایرکتوری یک کمند هستن. داخل در لینکس نام استفاده میشه یونکس در اینجا هم چین دایرکتوری به این معنی است که ما داخل درایو اف داخل فولدر قرضستان میشه. حالا میایم به طرف کار خود نوشته می‌کنیم که جاوا سی و بعد فایلی که خود در اینجا به نام چی بودن؟ به نام دیتا تایپ دیمو. خب دقت کنید به شکل نامی که در اینجا نوشته کرده بودیم همون نام در اینجا اضافه میکنیم دیتا تایپ دیمو. اگر این اندکترین تفاوت داشته باشه این اسپلش یا خود بزرگیش بازی فایل شناخته نمیشه و اکستنشنش رو باید چی استفاده کنیم؟ اکستنشن دات جاوا. خب پیش از اینکه اکزیکیوت کنیم میایم یک بار داخل درایو اف همون جایی فایل ما ذخیره هستن ببینیم درایو اف فولدر چی؟ قرضستان و فایل به نام دیتا تایپ دیمو در اینجا ذخیره هست. به محض که ما در اینجا انتر میزنیم باز یک بار دیگه درباره سورس کد و بایت کد شما را معلومات میدیم ببینم که در کد کدام مشکل وجود نداره است. اگر مشکل وجود نداشت برای ما چی میکرد؟ ایرر مسیج میامد و در اینجا ببینیم که دو تا فایل به نام دیتا تایپ دیمو آمدن. نام فایل تغییر نمیکنن تنها اکستنشنش تغییر میکنه. اکستنشن بالا چی شدن؟ کلاس و اکستنشن پایین چی شدن؟ جاوا. پس پایین سورس کد است و بالا رو ببینیم بایت کدش به این شکل کنورت میشه. یعنی همون کدی که ما نوشته کردیم با عنوان سورس کد همون کد کنورت شدن به شکل سمبل و علامت. درست؟ حالا پس میایم برمیگردیم به کد اصلی خود. دقت کنیم جایی که خیلی مهم است اینجا است. ما بیشتر صحبت کردیم که اگر ما در اینجا 128 نوشته میکنیم یا 129 نوشته میکنیم یا 130 نوشته میکنیم برای ما مشکل پیش میاد. دلیلش چرا؟ چون ظرفیت یک بایت از منفی 128 تا مثبت 127 هستند. اصلا وقتی ما کد نوشته میکنیم یک پروگرامر میشیم اینو نکات باید بفهمیم. خود نوشتن کد کار سخت نیست. کامپایل اکزیکیوشنش خود سخت نیست. اینو خب کار کامپیوتر هستن. اما چیزی است که ما این قوانین و رول‌ها را باید بفهمیم. پس اینو دوباره ذخیره میکنیم ببینیم و یک بار میمون فایل قبلی پس هر بار که تغییرات میاریم یک بار دیگه باید کامپایل شون. وقتی رو اکزیکیوت میکنیم برای ما پیامش چی هستن ببینیم ایرر مسیج میتن. درست اینجا نوشته است ایرر بعضی نوشتن که incompatible type و اشتباه در کجا گرفتن؟ در پایین 130 گرفتن. یعنی ولیویی که ما وارد کردیم یک ولیوی هست که بالاتر از این ظرفیت از این دیتا تایپ هستن. پس من دوباره خب وقتی تا ضایع نشود 128 حتی وارد میکنیم. 128 به نظر شما اجازه بده یا نه؟ چون رنجش از 127 تا منفی 128 است. یه بار وقتی رو میگیم صفر و یک بار دیگه بازم میگیم کامپایل سعی کنیم که بازم برای ما چی میگیم؟ بازم ایرر میتن. ایررش در کجا نوشته است؟ زیر ولیوی 128 یعنی بازم در اینجا مشکل وجود داره. و بعد پس برمیگردیم همین 128 تغییر نمیدیم ولی اینجا منفی 128 نوشته میکنیم. یه بار به نظر شما چطور است؟ امکانش هست که قبول کنیم بله چون ما از منفی 128 تا 127 رنجش داریم. یه دفعه پیامش چی هستن؟ یه دفعه هیچ مشکل نداره. درست شده؟ حالا فهمیدم
مهم بودن دیتا تایپ که ما چگونه ولیو و چقدر ولیو را میتونیم ذخیره کنیم. هدف از دیتا تایپ چه قسم ولیو و چقدر ولیو در یک جا ذخیره میشن. و بجای از باز پیشتر ما میبینیم 127 میشه میکنیم و منفی را از اینجا پس میکنیم الان و بعد بازم دوباره ذخیره. پیشتر دیدیم که مثبت چرا قبول نکردن 128 و این بار که انتر میزنیم هم برای ما یاد نمیتن، یعنی فیکس تا 127 قبول میکنیم. سوال است که اگر ما 100 نوشته کنیم 80 نوشته کنیم 90 نوشته کنیم اینا چطور کاملا قبول میکنیم چون رنجش از 0 تا 127 است. اگر ما منفی 128 نوشته کنیم قبول میکنیم، اگر منفی 40 نوشته کنیم چطور بازم قبول میکنیم. از خود دیتا تایپ هدفش است که چه قسم دیتا در چقدر سایز یا اندازه میتونه که ذخیره شود، چقدر دیتا و چگونه دیتا، چه قسم دیتا. درست؟ خب از این میگذاریم همین یک پایش رو مقدر بحث کردیم دیگرایش بازم. خب میم در اینجا سال تا نوشته کنیم بعدم سیست. خب میم در بخش دوم چی داریم؟ برای شارپ داریم. درست؟ شارپ نوشته میکنیم و بعد این بار یک وریبل دیگر تعریف میکنیم و این سایزش 2 بایت است. 2 بایت یعنی بسیار یک ظرفیت بالا هستن، 65000 چند صد میشه و این که دو تقسیم کنیم چقدر ولیو میتونیم ذخیره کنیم؟ 32000 میتونیم دیتا ذخیره کنیم. یعنی 300 3000 30000 در اینجا نوشته میکنیم. درست؟ این اجازه رو برای ما میتونیم و بعد میم در بخش دیگر انت داریم و انت که هستن بعضی با سی و این 4 بایت هستن. 4 بایت به این معنی هستن که 2 به توان 16 324 432 2 به توان 32 بسیار ولیو بزرگ میتونه برای ما ذخیره کنیم. خب اینجا یک ولیو رو به این قدر میتونیم که در اینجا اضافه بکنیم. خب این فرق هاره که در اینجا چقدر فرق وجود داره. و بعد میم در بخش لانگ. درست؟ لانگ است 8 بایت است. 8 چقدر میشن؟ 64 میشن. یعنی تا 2 به توان 64 ولیو را چند میلیون ولیو میشن. سیست A, B, C, D و بعد این مساوی میگیریم با این قدر ولیو بسیار بزرگ داخل ازی میتونیم مثال در نظر میگیریم میتونیم ذخیره کنیم. پس هم بایت اینتیجر است، هم شارپ اینتیجر است، هم انت اینتیجر است، هم لانگ اینتیجر است. پس از کدامش ما استفاده کنیم بهتر است؟ ما نظر به سایزش استفاده میکنیم. اگر دیتای کم میخواستیم ذخیره کنیم از بایت استفاده میکنیم. دیتای بیشتر میخواستیم ذخیره کنیم از شارپ استفاده میکنیم. دیتای بیشتر از استفاده میخواستیم از انت و دیتای خیلی زیاد میخواستیم از لانگ. درست؟ فقط سایز از اینا متفاوت است و همه از اینا دیتا رو به شکل اینتیجر برای ما ذخیره میکنیم. خب این بخش اینتیجر هستن و بخش بعدی بخش 4 هستن. 4 خودش بسیار ساده هم نوشته میکنیم و این مسئله خب این یک وریبل هم در از A, B, C, D, F نوشته میکنیم. وریبلش به ترتیب به و در اینجا مساوی و این دیتا را به شکل A, B, C قسمی. درست؟ یعنی به شکل کاراکتر ذخیره میکنه برای ما. و 4 هم ظرفیتش در جاوا است 2 بایت هستن. 2 به توان 16 هستن. دیگه چیزی که در اینجا داریم فلات داریم. فلات و فلات دبل. این هر دو دیتا رو به شکل اعشاریه ذخیره میکنن. خب فلات مساوی میشه به یک ولیو میتونیم که به شکل اعشاری هم بگیریم و ولیو رو به شکل پوره هم برای ما ذخیره میکنن. در کامپیوتر وقتی شما برنامه رو نوشته میکنیم با دات اعشاری هم در ریاضی ما شکل کامل نوشته میکنیم ولی در پروگرام کامپیوتر به شکل دات هستن. خب یعنی میتونیم فلات نوشته کنیم که 100.55. آیا به نظر شما این کد درست است؟ نه. باید به شکل یک وریبل تعریف شود، یعنی وریبل در داخل وریبل بعد ولیو را نوشته میکنیم. دیگه چیزی که داریم دبل که هستن هم برای ما ولیویی که به شکل اعشاری باشه ذخیره میکنیم، اما فرق دبل با فلات چی است؟ فلات که است تا 7 رقم اعشاری رو برای ما نشان میدن بعد از اعشار، یعنی خود عدد پوره بعد از اینکه اعشاری رو نشان میدن 7 رقم نشان میده برای ما. ولی زمانی که ما فلات بودیم دبل انتخاب میکنیم با دبل تا 15 رقم اعشاری رو برای ما نشان میده. بعد از عدد صحیح که 0 داریم دات داریم بعد از تا 15 رقم اعشاری نشان میده 1. دیگه فلات که است 4 بایت است و دبل که است 8 بایت است. یعنی دیگه فرقش که بسیار رقم بالا رو میتونیم در داخل ازی در داخل دبل ذخیره کنیم. F G H وریبلش به شکل تعریف کنیم و داخل ازی میتونیم که عدد به شکل نوشته کنیم و دات داخل از رقمش تا 15 رقم برای ما میتونه نمایش بدن در دبل. درست؟ و آخرش هم سمی‌کالن. خب 1 تا 4 شد دبل و فلات شد
4 تا اونجا داریم 6 تا 7 تا و دیگه دیتا تایپ داریم به نام بولیان. بولیان کسیم برای ما true false ذخیره میکنیم. این رو میتونم نوشته کنیم مساوی میشه با چی؟ یک ولیو رو به شکل true باشه یا به شکل false باشه. بولیان اکسپرشن هم رو بیشتر استفاده میکنیم. خب اینا دیتا تایپ هایی هست که در مجموع پروگرام هایی که در دوران جاوا ما کار میکنیم، یعنی 8 تا دیتا تایپ های اصلی یا پریمیتیو دیتا تایپ ها هستن. خب اینا تعریف شدن، نوشته شدن، به خاطر که درست‌تر تشخیص و اینجا هم کامنت میکنیم برای شما. یعنی 4 کاتگوری جداگانه هستن و فلات و دبل باز دیگه کاتگوری هست. اینا رو هم کامنت میکنیم، کامنت به این معنا که یعنی خطا ایگنور میشن و آخرش هم که بولیان هستن به شکل. حالا میگیم که اینا الت شاه یا بیرون شاه یا دیده بتونیم است. پس میایم از اینجا سیستم دادا دات پرنچلنت انتخاب میکنیم و انتر میزنیم 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا و 8 تا. یعنی برای هر وریبل خود ما باید یک آوتپوت تعریف کنیم. وریبل اولی چی هستن؟ A، وریبل دومی چی هستن؟ B، وریبل سومی C، وریبل چهارمی D، وریبل پنجمی F، درست؟ وریبل بعدی G، وریبل بعدی H و وریبل آخری که دبل است ببخشید بولیان است و بولیان با true false در اینجا در از وریبل تعریف نمیشن و در حالتهای true false بیشتر استفاده میشن. خب چند خب آخرش H است نه؟ A نداریم نه؟ خب و یک تا اخیر از اینجا برمیداریم 7 تا رو برش تعریف میکنیم. خب این ولیوها رو در values یک قسم باید نوشته کنیم که در A values یک قسمی نوشته نشن. خب ایش باید نوشته شد که در B value، ایش باید C value و ایش هم باید D value. 4 تا برای انتجار هستن و بعد اگر خواسته باشیم که بین از اینا ما یک شکل خط یا نقاط اضافه کنیم، در اینجا میایم یک تار اضافه میکنیم و بعد این رو بیایم از اینجا پاک میکنیم چون اوتپوت شو برای ما و لاین رو به این شکل تعریف میکنیم و D در اینجا ضرورت نیستن دیگه، درست؟ چون ما میخوایم بخش انتجار و بخش 4 ما جدا شود و بعد F value رو اینجا نوشته میکنیم F value و اینجا نوشته میکنیم H value و در اینجا نوشته میکنیم G value، درست؟ و این دو تا هم با هم باید جدا شود. اشتباه شد؟ و یک از 4 است و این دو تا اخیرش هم دبل است. خب این G بالای G هست، درست است و پایینش هم H است، درست؟ خب در اینجا دیگه همه چیزا درست هستن. در قسمت فلات میتونیم که هم فلات ذخیره کنیم هم به شکل بدون فلات یا به شکل تام ذخیره کنیم بدون اشاری، اما در این 100% میتونیم ارقام اشاره رو ذخیره کنیم. حالا بازم من در اینجا میگم که صفر یا ذخیره و یک بار ببینیم کمپایلشه که درست است یا نیست. فایل هم فایل است، ما فقط یک تعداد کدا رو کم و زیاد کردم، درست؟ وقتی اینتر میزنیم میبینیم که برای ما چی پیام میدن؟ میگن که نمبر تو لارج کدامش لارج هستن؟ همین 200,000 که ما در اینجا نوشته کردیم. مشکل از چی هستن که این قدر جای یا قدر ظرفیت ما نداریم. یک ذره منبع خودتر میکنیم. خب در قسمت باریکیش ما در یک بخش بحث کردیم تا 128 دیگه هر کدام اگر تا چند میلیون ما با شما نوشته کنیم باز هم وقت شما ضایع میشه و هم خیلی وقتگیر است و جنجالی هستن. اما یک کاری که دقیق فهمیدن همه‌شون امور رقم است، یک رنج مشخص دارن، از اون رنجش که اضافه شد بازی ذخیره نمیکنیم، درست؟ باز میبریم این کمپاین میکنیم میبینیم که کدام مشکل هستن، بازم میگه که چی هستن؟ نمبرز تو لارج هستن. خب بازم لام 8 بیت باید خیلی زیاد شود بازم ذخیره و بعد ای بار کدام زیاد بازم لارج میگم این لارج هست نیست؟ این عددهای زیاد اجازه نمیتن تا 32,000 چند صد است. یک چیز دیگه 64,000 32,000 میشه چون نصف منفی ذخیره میکنیم و نصف مثبت ذخیره میکنیم. اگر 4 باید باشه 4 و 8 32 میشه، 2 بتوان 32 باز نصفش ولیوهای مثبت و نصفش ولیوهای منفی. این بار پیامش چی هستن؟ کدام پیام ندارست چون
هدف از دیتا تایپ این است که وقتی ما دیتا بسیار بزرگ در اینجا میخوایم ذخیره کنیم برای ما اجازه نمیدن. حالا چند تا آوتپوت میخوایم داشته باشیم؟ 7 تا آوتپوت میخوایم. 7 تا آوتپوت رو میتونیم ببینیم. باید از اینجا پاک میکنیم. وقتی نوشتیم که دیتا تایپ دیمو یعنی این همون فایل دات کلاس است، باید کد همیشه اکزیکیوت میشه. در اینجا جاوا سی داشتیم چون میخواستیم کمپایل کنیم و در اینجا جاوا داریم و جاوا هستم جی وی ام هستم. درست؟ یک بار خوب است که دقیق ببینیم که کدام فایل را ما کال میکنیم. جاوا را جی دی که را کجا ذخیره کنیم؟ داخل درایو سی، داخل پروگرام فایل فولدر به نام جاوا ببینیم، داخل فولدر دیگه به نام جی دی که، داخل فولدر دیگه به نام بین. کدام فایل پیشتر کار کرده بودیم؟ جاوا سی را و این بار کدامه؟ اینا را جاوا تنها این جی وی ام است یا جاوا ورچوال ماشین است. وظیفه جی وی ام اکزیکیوت کردن پروگرام. شب پیش ما شما صحبت کردیم که جی وی ام باز به بخش‌های مختلف هست که کلاس لودر ساب سیستم است، ران تایم اریا هست، اکزیکیوشن انجین است که هر کدام از اونها وظایف خاص را انجام میده. به همون خاطر ما با شما صحبت کردیم که داخل اکزیکیوشن اریا، داخل ران تایم اریا که میشن متد هست، استک است، هیپ است، پی سی رجیستر است، نتیف جاوا کد است، بخش‌های مختلف است. خب وقتی رو در اینجا اضافه میکنیم یعنی از آخر از این جاوا سی رو پاک میکنیم، از آخر از این بوده و در اینجا در نهایت ما آوتپوت خود به شکل 7 تا آوتپوت میبینیم. انتر آوتپوت هایی که ما میخواستیم ولی اولی، ولی دومی، سومی، چهارمی و یک تا که 4 است تنها ای را برای ما نشان میدن و سر تنها نمیشه که 100.0 و این ارقام اشاری. اما یک مشکل دیگر در قسمت 4 ما داریم. در 4 اگر نوشته کنیم A B بازی چی میشن؟ این باز مشکل ساز هستن. مشکلی که در دیتا تایپ 4 داریم ما است که صرف میتونیم یک ولیو 4 یا کاراکتر را ذخیره کنیم. صحیح است؟ پس ما A B نوشته کنیم این بار پس دوباره که میایم کمپایل میکنیم برای ما پیامش ایرر هستن. ایرر در کجا هستن؟ در قسمتی که A B هست. ایرر نوشته هستن که unclosed character lateral 4 F مثلا میشه به A B. یعنی وقتی دو تا کاراکتر در اینجا میمونیم دو تا کاراکتر قبول نمیکنیم. اگر خواسته باشیم دو تا کاراکتر یا نام ذخیره کنیم باز دیگه ما از درایو دیتا تایپ استفاده میکنیم. درایو دیتا تایپ چی هستن؟ استرینگ. با استرینگ ما میتونیم که ولیو های بسیار بزرگ در اینجا ذخیره کنیم. و یک بار ذخیره و پس دوباره میایم کمپایل و میبینیم که مشکلش حل است. اما یک ولیو که گذاشته بودیم پس دوباره برای ما اکزیکیوت میکنیم CLS و یک بار میخوایم اکزیکیوت کنیم اینا و پس میداریم که ولیوهایی که نوشته کردیم همیشه برای ما اوتپوت میشن. اینا رو به نام پریمیتیو دیتا تایپ جاوا میگن و هر زبان برنامه‌نویسی دارای پریمیتیو دیتا تایپ ها هستند. تنها جاوا نیست، پایتون هست، سی هست و زبان‌های دیگری هست.